کاریسای 12 ساله توی یک روز سرد زمستونی گم میشه. اون روز توی پارکینگ عمومی یک فروشگاه با مادرش دعوا شده بود و این آخرین باریه که کسی کاریسا رو دیده بود. یه شایعه‌ای توی شهر پخش میشه که یه غریبه‌ای شروع کرده به دزدیدن کودکان. 13 روز از مفقودی کاریسا میگذره و الان تمام اخبار، تمام رسانه‌ها فقط و فقط دارن اخبار مفقودی کاریسا رو کاور میکنن. پوسترهای مفقودیش تو کل شهر پخش شده بود. گروه‌های مختلف فیسبوکی با عنوان گم شدن کاریسا درست کرده بودن. توی هر کدوم از این گروه‌های فیسبوک هزار ممبر وجود داشت. تا اینکه بعد از چند هفته حقیقتی تلخ تمام شهر رو شوکه میکنه. وقتتون بخیر. من ریتا هستم و توی این چنل پرونده‌های جنایی واقعی رو براتون بررسی می‌کنم. اگر محتوای جنایی رو دوست دارید، همین الان میتونید سابسکرایب کنید چنل رو، از زیر همین ویدیو زنگوله کنارش رو هم بزنید تا وقتی من ویدیوی جدید آپلود می‌کنم از پرونده‌های داغ زودتر از همه مطلع شید. یادتونم باشه اگر محتوا رو دوست داشتید، همین الان یا در انتهای پرونده لایک باتن رو بزنید. پرونده امروز در کانادا اتفاق میفته. یک شهر کوچیک با جمعیت خیلی کم. شهری به نام بریج واتر. وقتی میگم شهر کوچیک با جمعیت کم یعنی جمعیت 8000 نفره. حالا یک کم از این شهر بیشتر براتون بگم تا فضای پرونده رو مثل همیشه بتونید بهتر و بیشتر درک کنید. این شهر به فضای طبیعی و قشنگش معروفه. به رودخونه هایی که داره و همینطور فستیوال هایی که سالیانه داخل این شهر برگزار میشه. درسته گفتیم جمعیت این شهر کمه، اما به خاطر این فستیوال ها در طول تابستون حدوداً 50,000 نفر دیدن میکنن از این شهر. مثل اکثر شهرهای کوچیکی که ما توی پرونده های جنایی با هم بررسی کردیم، این شهر هم امنیت بالایی داره. آمار جرم و جنایت داخلش خیلی پایینه و مردم احساس امنیت دارن داخل این شهر. ما الان توی سال 2008 هستیم توی این پرونده، اما آخرین باری که یک قتل توی این شهر اتفاق افتاده بود سال 1993 بود. یعنی شما ببینید چقدر این شهر جای امنیه که چنین فاصله زمانی بین آخرین اتفاق و اتفاق جدید وجود داره. بریم تا با شخصیت‌های اصلی پرونده آشنا شیم. یکی از شخصیتامون کاریسا بودروه. کاریسا همراه با مادر و دوست پسر مادرش زندگی میکرد. اسم مادرش پنی پاتریشیا بودرو بود که من تا انتهای پرونده پنی صداش میکنم و اسم دوست پسر مادرش ورنن مکامبر. پنی زندگی معمولی داشت. مادر کاریسا چند سالی بود که از همسرش جدا شده بود و کاریسا الان داشت با مادر و دوست پسر مادرش زندگی میکرد. توی یک آپارتمان کوچیکی زندگی میکردن. وضع مالیشون وضع مالی خیلی نرمالی بود. کاریسا عاشق حیوانها بود. واقعا حیوانها رو میپرستید و همیشه آرزو داشت که بتونه یک پت توی خونه داشته باشه، اما به خاطر اون خونه کوچیکی که توش زندگی میکردن فضا خیلی کم بود، نمیتونست پت نگه داره و این براش حالت یک آرزو شده بود. انقدر حیوانها رو دوست داشت که میگفت من وقتی بزرگ شدم 100% میخوام دامپزشک شم. کاریسا توی اوقات فراغتش عاشق خوندن کتاب بود، عاشق صحبت کردن و چت کردن با دوستاش و بازی با عروسک‌های باربیش بود. کاریسا توی محیط مدرسه هم خیلی موقعیت و وضعیت خوبی داشت. دوستای زیادی داشت، ارتباطش با معلم‌ها عالی بود. اسم پدرش پاول بود و با اینکه مادر و پدرش از هم جدا شده بودن، اما ارتباط خوبی رو هم با پدرش داشت. پاول هر از گاهی می اومد دخترش رو بر می داشت می برد پیش خودش، می اومد دنبالش، می بردش گردش، مدام با کاریسا در ارتباط بود، در تماس بود. البته پاول توی شهر کناری زندگی می کرد ولی فاصله کمی بود از اون شهر و این شهری که ما الان پروندمون داره داخلش میگذره.
وقتی کاریسا سنش خیلی کم بود پدر و مادرش از هم جدا شده بودن و تصمیم بر این میشه که کاریسا با مادرش زندگی کنه. مثل خیلی از نوجوانهای دیگه کاریسا هم درگیر یه سری مسائل بود، درگیر یه سری جر و بحث‌های کوچیک و الکی با مادرش بود و بینشون زیاد بگو مگو به وجود می اومد. اصلی ترین دعوایی که بین این دوتا به وجود می اومد چیا بود؟ پنی مدام به کاریسا میگفت که تو اتاقت خیلی کثیفه، دختر شلخته‌ای هستی، لوازمت رو توی همه جای خونه ول میکنی و وضعیت خونه نباید این مدلی باشه. کاریسا هم از اون ور مدام به پنی میگفت تو مادر خوبی نیستی، اگر مادر خوبی بودی برای من یه خونه بزرگتر تهیه میکردی. این خونه یه خونه کوچیک 2 خوابه است، من فضای کافی برای خودم رو ندارم، لوازمم رو نمیتونم درست هر جایی که میخوام بذارم و اون میزان پرایوسی که هر آدمی دوست داره داشته باشه رو من توی این خونه با تو ندارم. یه فکری به حال این موضوع بکن. به گفته پنی این بحث های بینشون اونقدری شدید نبود که مثلا منجر به فریادهای خیلی زیاد بشه یا منجر به این بشه که کاریسا بخواد از خونه فرار کنه یا حتی توی شرایط حادتر کتککاری بینشون اتفاق بیفته، درگیری فیزیکی بینشون اتفاق بیفته. نه، میگفت این درگیری هایی بودش که هر آدمی با یک فرد نوجوان در طول زندگیش این درگیری ها رو داره، تجربه میکنه. گاهی اوقات اون شخص نوجوان سر چیزهایی که میتونه حالا تا حدی بهتر منیج کنه زود شاکی میشه، زود عصبانی میشه. گاهی اوقات مادر یا پدر گنجایششون کم میشه و دیگه نمیتونن اونقدر با فرد نوجوان خوب رفتار کنن و این میشه که درگیری و بگو مگو بینشون به وجود میاد. این بحث ها انقدر ادامه پیدا میکنه که سال قبل، ما الان گفتیم سال 2008 هستیم دیگه، سال 2007 کاریسا به مدت 6 ماه میره تا با پدرش پاول زندگی کنه. میره اونجا یه ذره آبا از آسیاب بیفته یا به خیال خودش شاید زندگی من با پدرم پاول بهتر باشه. اما بعد از گذشتن 6 ماه پشیمون میشه، به پاول میگه من دلم میخواد دوباره برم پیش مامان، با مامان زندگی کنم، میام تو رو هم میبینم ولی دلم واسه زندگی کردن با مامان تنگ شده. کاریسا خبر نداشت که اگر به اون شهر پیش مادرش بر نمیگشت و توی شهر دیگه پیش پدرش پاول میموند، میتونست از اتفاق افتادن یه سری چیزهای افتضاح و بد جلوگیری کنه. برگردیم به اول پرونده. گفتیم که کاریسا مفقود شدش. یه روز پنی با کاریسا بودش که میبینه دخترش دیگه نیست، تو ماشینش نیستش، با پلیس تماس میگیره و میگه که من امروز با دخترم رفته بودم بیرون، بهش گفتم بیا با ماشین بریم یه دوری بزنیم، راجع به مشکلاتی که بینمون هست، راجع به یه سری از مسائل صحبت کنیم. رفتیم از یک فروشگاه خرید کردیم، اما وقتی تو پارکینگ اون فروشگاه بودم بحث بینمون شدت گرفت. من رفتم داخل فروشگاه، به کاریسا گفتم تو توی ماشین بشین، یه مقدار خرید کردم از داخل اون فروشگاه. وقتی که اومدم بیرون دیدم کاریسا توی ماشین نیست. پلیس بعداً CCTV فوتیج اون فروشگاه رو چک میکنه، میبینه بله پنی درست گفته، توی همون ساعت تنها وارد مغازه شده، وارد این فروشگاه شده. اما متاسفانه خارج اون فروشگاه دوربین مداربسته‌ای وجود نداشت تا نشون بده که کاریسا دقیقاً چه اتفاقی براش داخل ماشین افتاده بود. توی این تایمی که مادرش توی مغازه بوده چی شده؟ خودش از ماشین اومده بیرون؟ کسی اومده دزدیدتش؟ چه اتفاقی برای این بچه افتاده؟ خرید پنی حدوداً 10 دقیقه تو فروشگاه طول کشیده بود. پس هر اتفاقی برای کاریسا افتاده تو همون 10 دقیقه پیش اومده. گفتیم اون روز خیلی هم هوا سرد بود و معمولاً توی سرما آدما کمتر از محیط‌هایی مثل محیط‌های بسته، مثل خونه یا جاهای مختلف میزنن بیرون. این به این معنا بود که زمانی که کاریسا مفقود میشه هیچ شاهدی هم توی اون منطقه وجود نداشت. هیچ کس ندیده بود که چه اتفاقی برای کاریسا افتاده. بعد از تماس مادرش با پلیس، با همسر سابقش هم تماس میگیره، بهش میگه همچین اتفاقی افتاده، خبری از کاریسا نیست و ازش تقاضای کمک میکنه تا همراه با دوستای مشترکشون، اطرافیانشون بیان و اون اطراف رو بگردن به امید اینکه بتونن کاریسا رو پیدا کنن.
3 ساعت بعد از تماس پنی با پلیس باهاش مجدد تماس میگیره و میگه که ما داریم نیرو میفرستیم تا بیایم و اون منطقه رو بیشتر بگردیم. پنی بهشون میگه ما آلردی این منطقه رو گشتیم، ولی پلیس میگه نه، ما هم بذارید بگردیم. به خاطر اینکه امید داشتن بالاخره کاریسا نوجوونه، شاید با مادرش بحثشون شده و در طی این بحث زمانی که مادرش توی فروشگاه بوده از ماشین پیاده شده، رفته شروع کرده یه مقدار راه رفتن تو جاهای مختلف و شاید اگر یه مسافتی رو بگردن پیداش کنن و اصلا اتفاق بدی برای این بچه نیافتاده باشه. حالا اگر براتون سواله که چرا 3 ساعت طول کشیده تا پلیس مجدد با پنی تماس بگیره و بگه ما داریم نیرو میفرستیم، یک توضیح کوچیک بدم. توی شهرهایی که جرم و جنایت خیلی توش کمه، جمعیت آدم‌ها توی اون شهر کمه، نیروی پلیس کمی رو هم میذارن. به خاطر اینکه جنایتی اتفاق نمیفته، جرمی کسی مرتکب نمیشه، همه هم رو میشناسن. پلیس هست، نه که نباشه، ولی خیلی تعداد نیروی پلیس کمتر نسبت به شهرهای خیلی بزرگ و کلان شهرها هستش و یه جورایی اون روز انگار نیروی کافی برای اینکه چند نفر هماهنگ شن بیان و دنبال یک دختر نوجوانی که مفقود شده بگردن نبوده. 2-3 ساعت طول میکشه تا بتونن این نیروها رو جمع کنن. به علاوه اینکه ما گفتیم خیلی هم سرما و یخبندونه دیگه. من یه مصاحبه ای از پنی میدیدم با پلیسا، مصاحبه ای که انگار میخواستن ضبطش کنن و پخش کنن توی رسانه ها به امید اینکه کاریسا پیدا شه و توی این مصاحبه بهش میگن لطفاً بحثی که اون روز بینتون بود و بیشتر تعریف کن، بیشتر بازش کن. پنی میگه در واقع دعوا و بحث نبود بین ما یه ذره بگو مگو اختلاف نظر پیدا کرده بودیم. اون روز من بهش گفتم بیا از خونه بزنیم بیرون، هم یه بادی به کلمون میخوره و هم در حالی که داریم رانندگی میکنیم حال و هوامونم عوض میشه، راجع به مسائل و مشکلات بینمون صحبت میکنیم، کاری که ممکنه هر مادری انجام بده تا بتونه شرایط رو راحت تر کنه برای بچهش. پنی اینا رو در حالی داره میگه که چشماش از شدت گریه کردن قرمزه، صورتش قرمز شده انقدر گریه کرده. در ادامه میگه رفتار نوجوانها رو میدونید چجوریه دیگه. خیلی وقتا از چیزایی که والدینشون بهشون میگن بی دلیل خوششون نمیاد. یعنی بر اساس گفته های پنی این 2 نفر تصمیم گرفته بودن که از خونه بزنن بیرون، حالا اینکه برن یه جایی غذا بخورن، نوشیدنی بخورن یا توی ماشین یک مقدار بشینن، موزیک گوش کنن، رانندگی کنن، حتی مثل اینکه قرار بوده یه جا برن یه ذره پیاده روی کنن و حالا همچین اتفاقی افتاده. کاریسا مفقود شده. خب گفتیم هوا خیلی سرد بود و بیوقفه داشت برف می اومد. یه سری از خیابونا کامل یخ زده بود. یه چیزی که برای پلیس خیلی عجیب بود این بودش که اگر پنی با کاریسا اینجوری صحبت کرده بودن که خب حالا حاضر شو میخوایم بریم بیرون و بیرون صحبت کنیم، چرا کاریسا انقدر لباسای کمی تنش بود؟ توی اون سرما کاریسا کلاً یه لباس آسین بلند و یه شلوار نازک با یه هودی تنش بود. این لباسیه که شما توی اون میزان از سرما نمیتونید باهاش برید بیرون. اگه برید بیرون واقعا یخ میزنید، مگر اینکه تصمیم نداشته باشید از ماشین پیاده شید و یا اینکه خیلی یهویی حاضر شید، فرصت این رو نداشته باشید که لباس بیشتری بپوشید. خب پنی داره میگه که نه، ما از قبل برنامه داشتیم که بزنیم بیرون. پس پلیس پیش خودش فکر میکنه این بچه قرار نبوده از ماشین پیاده شه و یکی اومده از تو ماشین این بچه رو کشیده بیرون. سوال برای پلیس‌ها خیلی زیاد بود. مثلا اینکه متوجه میشن پنی تلفن همراه، کیف پول و مدارکش رو هم با خودش نبرده و اینا توی خونه مونده بود. خب ما بچه‌های نوجوان رو میشناسیم، همین الان خود ما هم که ادعامون میشه دیگه بزرگ شدیم همینطوریم، بدون تلفن همراه و کیف پول و کیف دستیمون جایی نمیریم، چه برسه به یک شخصی که نوجوان 24 دوست داره تو گوشیش باشه. چجوری شده که کاریسا حتی گوشیشو با خودش نبرده؟ به هر حال نیروی پلیس وسعت جستجو رو بیشتر میکنه تا مناطق بیشتری رو بتونن به امید پیدا کردن کاریسا بگردن.
از اون پارکینگی که کاریسا آخرین بار حضور داشت به شعاع 50 کیلومتر اطراف رو شروع کردن به گشتن. هم نیروی گشت با ماشین بود، هم افراد پیاده داشتن مناطق رو میگشتن و همین که هلیکوپتر میفرستن بالا به امید اینکه دید بهتری از مناطق داشته باشن. الان چند روز گذشته و هیچ خبری از کاریسا نیست. نه پلیس مدرک جدیدی پیدا کرده، نه با وجود این همه سرچ گسترده چیزی تونستن بفهمن. مجدد پنی با مطبوعات صحبت میکنه، شروع میکنه به گریه کردن، التماس کردن، میگه که خواهش میکنم اگر کسی دختر من رو دیده، اگر هر اطلاعاتی از کاریسا دارید با من، با نیروی پلیس در میون بذارید. اگر کسی کاریسا رو دزدیده اونو رها کنه، اونو به آغوش خانواده‌اش برگردونه. ما خیلی دلمون برای کاریسا تنگ شده. ولی این صحبتاشو که داشتم نگاه میکردم تمام مدت داشت گریه میکرد، یه جاهایی وسط حرف زدن نمیتونست اصلا جمله‌شو از شدت گریه و ناراحتی تموم کنه و خیلی نگران بود. بریم یک بخشی از صحبت‌هاش رو من برای شما بذارم و باز برگردیم به ادامه پرونده. I'm just here to reach out to my daughter. Carissa, I just want to tell you that you have lots of people who love you and want you home. Your Aunt April is here. Your mom is here. Your dad, Shane, Vernon. Your Uncle Joey, your Aunt Chrissy. Your friend Sarah's worried sick. Everybody at school, your grandmothers. Everybody. Please just reach out to someone. At least call us and let you know you're okay. We all love you. And if there's anybody out there that knows, has seen her or anything, please call. The other thing I want to say is I want to thank everyone in the community that's been a support. Nothing can be done to make things better, but it's comforting to have support. It's hard to not know where your kid is. الان 2 هفته از مفقودی کاریسا گذشته و پدرش پاول به این باور رسیده که دخترم هرگز به خونه بر نمیگرده. چند تا دلیل داشت که پاول به همچین نظریه‌ای رسیده بود. اولیش این که پلیس هیچ مدرکی پیدا نمی‌کرد که نشون بده کاریسا از اون پارکینگ رفته به جای دیگه‌ای. کوچکترین مدرکی نتونسته بودن پیدا کنن با اینکه همه جا رو گشته بودن. حتی من یه سری ویدیو میدیدم، تیم مخصوص فرستاده بودن، غواص فرستاده بودن تا رودخونه های اون اطراف رو چک کنن، دریاچه ها رو چک کنن، اما هیچ نشونی از کاریسا نبود. مورد دوم این که توی خیلی از پرونده های مفقودی بعد از چند روز و چند هفته وقتی شخص مفقودی پیدا نمیشه، خانواده ها خیلی امیدشون رو از دست میدن بنا به دلایل زیادی، دلایل روانشناختی خیلی زیاد که حالا نمیخوام واردشون بشم، از بحث پرونده خارج نشیم، اما به این باور میرسن که بچه ما دیگه رفته، مرده، دزدیده شده، هرگز دیگه به خونه بر نمیگرده و این ناامیدی رو من خیلی زیاد توی پرونده ها دیدم. پدر کاریسا پاول هم به این باور رسیده بود، میگفت کاریسا رفته، کاریسا دیگه هرگز به این خونه بر نمیگرده. با وجود این که همه جا پر از برف بود و تازه کم کم یه سری از یخها داشت توی بعضی از مناطق آب میشد، اما نیروی پلیس تیم مخصوص فرستاده بود تا برن به امید اینکه بتونن اثری پیدا کنن، رد پا پیدا کنن، رد پای کاریسا یا رد پای شخص یا اشخاص دزد یا شاید حتی قاتل. پوسترهای مفقود شدن کاریسا رو سر تا سر شهر پخش میکنن. من توی یک منبع متفاوت دیدم که گفته بودن توی حتی اون ایالت خیلی پوسترهای کاریسا رو پخش میکنن، یعنی نه فقط اون شهر بلکه شهرهای اطراف، به امید اینکه شاید کسی کاریسا رو دزدیده و برده به یک شهر دیگه ای، اصلا از شهر خارجش کرده. چند روز بیایم جلوتر و هنوز هیچ خبری از کاریسا نیست، تا اینکه یک خانومی با پلیس تماس میگیره و گزارش عجیبی میده. این خانوم داشته با پسر 9 سالش کنار یک رودخونه راه میرفته که بچهش میره به مامانش میگه مامان بیا من یه پا پیدا کردم زیر برفا. این خانوم وحشت زده میره یه ذره برفا رو میزنه کنار و میبینه یه انگشت پا از برفا زده بیرون.
این خانم به سرعت با پلیس تماس میگیره، این گزارش رو میده، میگه که من برف‌ها رو بیشتر از این کنار نزدم به خاطر اینکه شاید صحنه جرم باشه، نخواستم صحنه رو دستکاری کنم، نمیدونم که یه پای قطع شده است یا این پا چسبیده به یک بدنی، اما هر چیزی که هست پا 100% متعلق به پای آدمی زاده. پلیس به سرعت میاد به اون صحنه و حالا حدود 1 اینچ برف رو باید میزدن کنار تا به جسد برسن. به محض اینکه صورت جسد رو میبینن میشناسن. انقدر عکسای کاریسا همه جا پخش شده بود، انقدر اخبارش این چند روز زیاد بود که خیلی هم نیازی نداشت تا تستای خاصی بگیرن تا بفهمن که جسد متعلق به کیه. هویت جسد مشخص بود. جسد متعلق به کاریسای 12 ساله بود. پاتولوژیست یا همون آسیب شناسی که به صحنه جرم اومده بود بعد از بررسی جسد و اون صحنه یه نظریه‌ای داشت. گفتش که من فکر میکنم قتل همینجا اتفاق نیفتاده، در واقع صحنه وقوع جرم جای دیگه‌ای بوده. میگه کاریسا رو یه جای دیگه به قتل رسوندن و به محض اینکه کشته شده بدنشو آوردن انداختن اینجا و حالا به مرور زمان بر اثر بارش برف این همه هم برف روش نشسته. چند تا دلیل وجود داشت که این آسیب شناس همچین نظریه‌ای داشت. یک این که صحنه جرم بسیار صحنه تمیزی بود، اصلا انگار نه انگار که جرمی اینجا اتفاق افتاده. 2 این که اون اطراف هیچ رد و نشون و اثر پا و هیچ چیزی وجود نداشت. درسته که برف اومده بود اما یه راه و روش خاصی وجود داره که حتی با وجود برف شما میتونی از یک طریقی برف‌های زیری رو مورد بررسی قرار بدی و گاهی اوقات میتونی حتی رد پا هم پیدا کنی، رد پاهایی که قدیمی شده برف روش اومده. هیچ چیزی پیدا نمی‌کنن. معلوم بودش که انگار شخص قاتل یا اشخاص قاتل کاریسا رو با پای خودش نیاوردن توی این صحنه. و مورد سومی که دور تا دور گردن کاریسا خطهایی وجود داشت که نشون میداد در اثر خفگی جونش رو از دست داده. معمولاً یک نفر یکی رو توی یک محیط عمومی نمیتونه به این راحتی خفه کنه. این بخشی که نزدیک رودخونه هم هست بخش خیلی پرترددی نبود اما قسمت پیاده رو بود. حالتی بودش که خب ممکنه هر لحظه یه آدمی رد شه، مثل همون روزی که اون خانم داشت با پسر بچه 9 سالش رد میشد و جسد رو پیدا کرد. یه قاتل معمولاً قتل رو تو روز روشن توی همچین مکانی انجام نمیده اگر ذره‌ای هوش داشته باشه. به هر حال بعد از کشف جسد کاریسا به رسانه‌ها نمیگن این موضوع رو، اخبارش رو پخش نمی‌کنن. می‌خواستن اول جسد رو ببرن پزشکی قانونی، یه سری نمونه برداری کنن، ببینن دی ان ای دیگه روش پیدا می‌کنن، اثر انگشتی پیدا می‌کنن و حالا کلاً تمام آزمایشاتی که باید توی چنین شرایطی انجام بشه. بعدش که 100% مطمئن شدن جسد متعلق به کاریساس، اون موقع منتشر کنن این اخبار رو. اما خب شهر کوچیک بود، خبرها زود پخش شد و مردم فهمیدن که پلیس اومده توی اون منطقه چون یه جسدی پیدا شده. یه سریا از دور جمع شده بودن، داشتن صحنه جرمو میدیدن، صورت کاریسا رو دیدن. به خاطر سرمای زیاد جسد کاریسا تقریبا سالم مونده بود، تجزیه نشده بود. خب صورتش هم که همه جا پخش شده بود عکسش دیگه، یعنی از دورم شما چهره رو میدیدین قشنگ میفهمیدین که جسد متعلق به کاریساست. در حالی که هنوز نیروی پلیس توی رسانه‌ها کامل نگفته هویت جسد متعلق به کیه، این موضوع رو رسمی اعلام نکردن و با پنی تماس 100% نگرفتن که بهش بگن ما جسد دخترت رو پیدا کردیم، با پدر کاریسا پاول تماس نگرفتن. مردم شروع کردن از همون روز کشف جسد اطراف خونه پنی گل و شمع گذاشتن، عروسک‌های مختلف گذاشتن، اطراف اون منطقه‌ای که صحنه جرم بود و جسد پیدا شده بود شمع روشن کردن. با این کاری که مردم داشتن میکردن دیگه خیلی هم پاول و پنی نیاز نداشتن که 100% از نیروی پلیس بشنون که جسد دخترتون پیدا شده. ولی به هر حال بعد از چند روز نیروی پلیس میاد، مدارک دندون پزشکی کاریسا رو ازشون میخواد، میبرن مورد بررسی و آزمایش قرار میدن و دیگه اونجا بود که پلیس رسما اعلام میکنه که بله جسد متعلق به کاریسا بود. همچنین میگن که هیچ حادثه ای نبوده، کاریسا بر اساس حادثه جونش رو از دست نداده و این پرونده یک پرونده قتله. اما این که کاریسا چطوری به قتل رسیده
این جزئیات رو به رسانه‌ها نمیگن، چون هنوز پرونده کاریسا باز بود، هنوز حل نشده بود، هنوز قاتل یا قاتلین رو دستگیر نکرده بودن و توی چنین شرایطی پلیس اطلاعات خیلی زیادی رو منتشر نمیکنه. حتی پلیس این رو هم متوجه میشه که کاریسا خیلی وقت جونش رو از دست داده و در واقع همون روزی که اعلام مفقودیش گزارش شده بود به قتل رسیده بود، اما حالا اینا بعدها جسدش رو پیدا کردن. ولی این موضوع رو هم به رسانه‌ها نمیگن. لوکیشنی که جسد کاریسا پیدا شده بود یک جایی بود بین اون فروشگاه مواد غذایی که توی پارکینگ مادرش ماشین رو پارک کرده بود و خونه‌شون، که بعضی از مردم این باور رو داشتن که کاریسا خودش از ماشین عصبانی بوده که با پنی دعوا شده، پیاده شده رفته توی این مسیر پیاده بره، آروم آروم بره سمت خونه، حالا یه مقدار خشم و عصبانیتش هم بخوابه و متاسفانه در طی مسیر با قاتلش یا قاتلینش روبرو شده و بر اساس حالا یه سری حادثه یا اتفاقاتی که ما هنوز خبر نداریم کاریسا رو به قتل رسوندن. یه چیز دیگه تو پرونده کاریسا خیلی برای نیروی پلیس عجیب بود. وقتی که جسد کاریسا رو پیدا کردن متوجه شدن که لباساش بالا زده شده، کنار زده شده. مثلا پیرنی که لباسی که تنش بود تا بالای سینه‌ش اومده بود، شلوارش رو داده بودن پایین، اما هیچ آثار تجاوزی توی بدن کاریسا پیدا نکردن و همینطور اینکه کاریسا زخم دفاعی هم نداشت. معمولا توی کیس هایی که تجاوز به قربانی صورت میگیره، قربانی سعی میکنه از خودش دفاع کنه و بدنش کبود میشه، ناخونش ممکنه بشکنه، موهاش کنده شه. هیچ کدوم از اینا توی صحنه وجود نداشت، رو بدن کاریسا وجود نداشت. پس چرا باید لباسش زده بشه بالا؟ احتمالاً قاتل یا قاتلین تلاش داشتن که صحنه رو جوری عوض کنن که به پلیس نشون بدن این دختر بهش تجاوز شده، در حالی که تجاوز بهش صورت نگرفته بود. خب خیلی عجیب بود دیگه. معمولا توی اکثر کیس‌ها وقتی یک دختر نوجوانی دزدیده میشه و بلافاصله پس از مفقودی به قتل میرسه، دلیل بر تجاوزیه که صورت گرفته بهش. قاتل اصلا برای تجاوز کردن به اون دختر دزدیدتش. قاتل پدوفایل بوده، تجاوز میکنه، بعد از تجاوز احساس شرم میکنه، احساس ترس میکنه و اون شخص رو خفه میکنه، میکشه. حالا به هر طریقی به قتل میرسونه. مثلا من خفگی رو دارم میگم چون آثار خفگی توی گردن کاریسا پیدا کرده بودن، برای اینکه لو نره. این چیزیه که تو اکثر کیس ها اتفاق میفته برای دخترهای جوونی که مفقود میشن متاسفانه. اما تجاوزی به کاریسا صورت نگرفته بود بعد از بررسی اندام جنسیش. چرا یک نفر باید کاریسا رو بدزده، بکشتش و تظاهر کنه به این که بهش تجاوز کرده در حالی که نکرده و جسد این بچه رو تو خیابون رها کنه؟ مگه کاریسای 12 ساله چقدر دشمن داره تو زندگیش؟ بده بستونه بدهی و مالی با کسی نداره، طلبکاری نداره، بدهکاری نداره، یا نمیدونم دشمنی برای خودش نداره. کلا یه دایره دوستان کوچیکی داره توی مدرسه که محیط مدرسه کاریسا رو هم من وقتی داشتم چک میکردم دیدم که خیلی محیط خوبی بود. توی یه سری از کیس های قبلی ما میدیدیم بعضی از مدارس خیلی محیطشون بده، مثلا دانش آموزهایی که خیلی درگیر خلاف هستن وارد این مدرسه ها میشن. محیط مدرسه کاریسا اینطوری نبود، محیط بسیار سالمی بود، دانش آموزها همه از لول ها و خانواده های درست و حسابی بودن و خیلی همه کاریسا رو دوست داشتن. یعنی اصلا جزو دانش آموزایی بود که مشکلی نداشت توی مدرسه. به علاوه این که ما گفتیم شهر خیلی خیلی امنی بود، جمعیتش کم بود، همه هم رو میشناختن. پس داستان چیه؟ چرا یه کسی باید کاریسا رو به قتل برسونه؟ قاتل کاریسا کیه؟ همین موضوع باعث میشه که ترس خیلی زیادی بین مردم شهر به وجود بیاد. یه ترسی توشون بیفته، یه حالت، یه نگاهی داشتن که قاتل رندوم کاریسا رو انتخاب کرده و این شروع یک سری از قتل‌های زنجیره‌ایه. یک قاتل زنجیره‌ای پاشو گذاشته توی این شهر و چون جمعیت اینجا کمه، چون نیروی پلیس کمه، چون این شهر به اسم شهر امن همیشه شناخته شده، قاتل هم میگه که خب چه بهتر، من قربانیامو میتونم توی این شهر پیدا کنم، چون تو شهرهایی که امنیت بالاه آدم‌ها به غریبه ها راحت‌تر اعتماد میکنن.
این تفکر بین مردم پخش میشه، میپیچه و دیگه یه حالتی بود که به هم نگاه میکردن، احساس میکردن دارن به قاتل کاریسا نگاه میکنن. احساس میکردن قاتل از داخل خودشونه. این آدمی که الان توی مترو یا اتوبوس کنار من نشسته ممکنه قاتل کاریسا باشه. این آدمی که الان توی فروشگاه روبروی من داره محصول برمیداره خرید میکنه ممکنه قاتل کاریسا باشه و این ترس خیلی بینشون هی داشت هر روز بیشتر میشد. خب گفتیم جمعیت این شهرم خیلی کم بود دیگه. توی این جمعیت کم وقتی قتل برای یک کودک اتفاق میفته، اونم قتلی که نه انگیزه جنسی پشتش بوده و نه هیچ چیز دیگه‌ای، انگیزه قاتل در واقع اصلا مشخص نیست چیه، طبیعتا مردم با خودشون فکر میکنن که اوکی پس 100% کار یک قاتل زنجیره‌ایه. شهر خیلی به هم میریزه، فشار روی نیروی پلیس خیلی زیاد بود برای اینکه بتونن مردم رو آروم نگه دارن، شهر رو آروم نگه دارن. یه حالتی شده بود که خیلی از خانواده‌ها اصلا نمیذاشتن بچه‌هاشون از خونه بزنن بیرون، نرن مدرسه، میترسیدن برای بچه‌های اونا هم مثل کاریسا داخل شهر اتفاق بدی بیفته. پلیس 2 نفر رو دستگیر میکنه، 2 تا مظنون در واقع پیدا میکنه، دستگیرشون میکنه، باهاشون بازجویی میکنه، اما بعد از 24 ساعت آزادشون میکنه چون این مظنونین شاهد داشتن، دلیل آوردن، مدرک آوردن که اون روز کجا بودن و نمیتونستن قاتل باشن. و خب وقتی پلیس مدارک کافی نداشته باشه باید رهاشون کنه دیگه. پلیس توی یک مصاحبه‌ای به مردم میگه خواهش میکنم صبور باشید، آرامش خودتون رو حفظ کنید، ما داریم مسیر درستی رو میریم تا قاتل یا قاتلین رو دستگیر کنیم، اما باز اطلاعات بیشتری نمیده. در همین حد فقط میگه. اسم این 2 تا مظنونم هیچ جا ذکر نشده و برای همینم من اسمی ندارم که بهتون بدم. پلیس تصمیم میگیره برای اینکه اطلاعات بیشتری بتونه به دست بیاره بره و محل زندگی کاریسا رو بیشتر بگرده. خب برای این کار یعنی باید میرفتن خونه پنی دیگه، همه چیز رو میگشتن به امید اینکه شاید بتونن مدرکی، صحبتی، چتی، چیزی توی لوازم کاریسا، توی دیوایس های کاریسا پیدا کنن با قاتلش، با فکر اینکه شاید کار قاتل زنجیره‌ای و شایعات مردم نیست، شاید اصلا کاریسا قاتل خودش رو میشناخته. حکم بازرسی میگیرن، میان تا خونه پنی رو بیشتر بررسی کنن، اما یه دلیل دیگه هم داشت که پلیس دوست داشت و میخواست خونه پنی رو بگرده. چند روز بعد از پیدا شدن جسد کاریسا چند تا از همسایه‌ها با پلیس تماس میگیرن و میگن که ما از داخل خونه پنی و دوست پسرش خیلی صدای داد و بیداد و فریاد میشنویم. پلیس خیلی این پیام‌ها رو اهمیت نمیداد، به این تماس‌ها رو بهش اهمیت نمیداد، به خاطر اینکه میگفت خب بالاخره یک مادر عزاداره، مادریه که بچهش رو از دست داده و ممکنه سر هر چیزی الان ناراحت، عصبانیه و داره با دوست پسرش دعوا میکنه. اما یکی از همسایه‌ها چیز عجیب‌تری توی تماسش به پلیس میگه. زنگ میزنه به پلیس، میگه پنی داشت مثل چندین بار قبل شدیداً دعوا میکرد با دوست پسرش و انقدر صدای اینا بلند بود، انقدر داشتن فریاد میزدن که من خیلی راحت صداشون رو میشنیدم، مو به موی کلمات و جمله هایی که به کار میبردن رو من فهمیدم چیا میگن. اسم این دوست پسر پنی چی بود؟ ورنن بود. من اول پرونده هم یه جا اسمش رو منشن کردم و گفتیم که اینا با هم زندگی میکردن دیگه. میگه من صدای این 2 نفر رو شنیدم، ورنن هم خیلی داشت فریاد میزد و یه حالتی بود که انگار همینجوری که داره داد میزنه اشیا رو هم برداشته و داره پرت میکنه به در و دیوار. با فریاد به پنی میگفت که چطوری تونستی این کارو بکنی؟ من نمیتونم دیگه توی این زندگی بمونم، من ترکت میکنم. و هی این جمله رو که چطوری تونستی این کارو بکنی، چطوری تونستی این کارو بکنی رو تکرار میکرد. این همسایه میگه بعد از چند ثانیه سکوت دوباره ورنن شروع کرد فریاد زدن و گفتش که من واقعا متوجه نمیشم چطور میتونی این کار رو انجام داده باشی، تو پای منو هم داری دخیل میکنی توی این موضوع. در ادامه با فریاد به پنی میگه زمانی که گیر بیفتی من کسی نیستم که پشت تو در بیام و نجاتت بدم. با وجود شهادت همسایه‌ها به شنیدن همچین حرف‌هایی از خونه پنی و همینطور این که همون تفکری که گفتیم شاید اصلا کاریسا قاتلش رو میشناخت، حکم بازرسی خونه پنی رو میگیرن به امید اینکه اگر پنی یا ورنن مسئول قتل کاریسا بودن یه فرصتی بهشون داده بشه تا اعتراف کنن خودشون به این اتفاق.
خونه پنی رو میگردن، چیز خاصی پیدا نمیکنن، فقط یک لیستی پیدا میکنن. توی این لیست کاریسا ناراحتیاشو نوشته بود که این ناراحتی‌ها همون چیزایی بود که من در طول پرونده‌ام به شما گفتم. مثلا نوشته بود من امروز خیلی ناراحتم به خاطر اینکه فضای خونمون خیلی کوچیکه. من امروز خیلی قصه دارم به خاطر اینکه با مادرم دعوام شده. من امروز خیلی ناراحتم به خاطر اینکه مادرم یک عالمه سر من داد زد که چرا لوازمت رو توی خونه پخش کردی. همچین چیزایی نوشته بود. مثلا چیزایی نبودش که حالا خیلی خاص باشه من الان بخوام براتون منشن کنم. چیزی توی خونه پنی پیدا نمی‌کنن، اما در واقع هدف اصلیشون این بود که ببینن از زبون پنی یا ورنن میتونن یه حرفی بکشن بیرون یا نه. یک تکنیک روانشناسی خاصی هم توی اینجور شرایط پلیس گاهی اوقات انجام میده. یه پلیس رو میذارن کنار پنی توی یکی از اتاقا، یه پلیس دیگر رو هم میفرستن پیش ورنن با یه حالتی که حالا مثلا بقیه پلیس ها اونور خونه رو دارن میگردن، من اومدم پیش تو، و از در دوستی، از در متاسفم، تسلیت میگم، شما خیلی تو شرایط روانی بدی هستید، میدونیم که از دست دادن کودک واقعا چیز خیلی سختیه، وارد صحبت میشن با هر دوی اینا به امید اینکه بتونن اعتماد این دو نفر رو جلب کنن، جذب کنن و یه چیزایی از زیر زبونشون بکشن بیرون. وقتی که صحبت هاشون تموم میشه، این پلیسا برمیگردن پیش هم. اون پلیسی که با ورنن صحبت کرده بود به اون پلیسی که با پنی صحبت کرده بود میگه که من چیز مشکوکی توی ورنن ندیدم. اون یکی پلیس میگه اما من فکر میکنم پنی شخصیه که میتونه مرتبط باشه با قتل کاریسا. من به پنی شک دارم. خب الان مظنون اصلی شده بود پنی، مادر کاریسا، و برای همین میرن تا با ورنن بیشتر صحبت کنن. دوباره میکشنش یه گوشه، بهش میگن چیزی هست که بخوای به ما بگی؟ چیزی هست که در رابطه با کاریسا، پرونده کاریسا، دوست دخترت پنی بخوای با ما در میون بذاری؟ چیزی که اگه الان نگی و بعدم ما به عنوان نیروی پلیس کشفش کنیم باعث بشه که پای خودت هم گیر بیفته؟ ورنن یکم مکس میکنه و بعد میگه واقعیت اینه که من یه مقدار به پنی مشکوکم. در ادامه این رو هم بگم، یک مصاحبه ای از ورنن میبینم. توی این مصاحبه ازش میپرسن که چرا به پلیس اون روز گفتی که به پنی حس خوبی نداری، به پنی شک داری. میگه یه چیزی راجع به پنی درست نبود. رفتارش رفتار یک مادر عزادار نبود. چند روز بود از گم شدن کاریسا گذشته بود و من اون آشفتگی و بیقراری که باید یک مادر یا پدر در واقع از یک والد ببینم وقتی که بچه‌شون گم شده و هیچ خبری ازشون ندارن رو توی پنی نمیدیدم. خیلی نرمال رفتار میکرد، خیلی عادی زندگیشو داشت ادامه میداد و این خیلی برای من عجیب بود. منی که پدر کاریسا نبودم نگران بودم که الان چه اتفاقی برای کاریسا افتاده، اما پنی که مادرش بود داشت به زندگیش ادامه میداد و فقط تنها جاهایی گریه میکرد که داشت با رسانه ها صحبت میکرد. میگه من هیچ مدرک فیزیکی نداشتم که بتونم این موضوع رو ثابت کنم، ولی یه حس بدی داشتم نسبت به پنی. ازش میپرسن وقتی این حس رو داشتی چی کار کردی؟ میگه من واقعا نمیدونستم. از یه طرف دلم نمیخواست دیگه کنارش باشم. با خودم فکر میکردم اگه واقعا پنی کسی باشه که دخترش رو کشته باشه چی؟ من نباید کنار یک قاتل زندگیمو ادامه بدم. از یه طرف دیگه هم پیش خودم میگفتم اگه من اشتباه کرده باشم چی؟ و درست زمانی که پنی دخترش گم شده، دخترش دیگه کنارش نیست، رهاش کنم برم چی؟ این نهایت ظلم میتونه باشه توی یک رابطه. الانه که به من نیاز داره. ازش میپرسن آیا وقتی همچین حسی رو پیدا کردی با پلیس تماس گرفتی؟ میگه من از همون روز اول تلاش کردم که با پلیس نهایت همکاریمو بکنم. میگن که اوکی، ولی به پلیس گفتی این چیزا رو؟ گفت آره، روزی که پلیس اومد و داشت با ما صحبت میکرد در نهایت بهشون گفتم که من حس خوبی به پنی ندارم و احساس میکنم پنی کسیه که مرتبط با قتل کاریساه. اما یادتونه گفتیم همسایه ها از چند روز قبل به پلیس گفته بودن که ما صدای دعوای پنی و ورنن رو شنیده بودیم. این یعنی که ورنن وقتی به پلیس گفته بود من یه حس بدی به پنی دارم، فقط حس بد نبود. ورنن یه چیزایی شنیده بود از پنی. همسایه شنیده بود که ورنن داشت فریاد میزد میگفت این چه کاریه که کردی؟ من از تو دفاع نمی‌کنم. واقعا نمیتونم باور کنم که چرا همچین کاری کردی. خب این حرفا همه در صورتیه که ورنن یک چیزی شنیده باشه، چیزی مثل اعتراف. ورنن این موضوع رو هم به پلیس میگه
واقعیتش اینه که من به شما دقیق نگفتم. فقط این نیست که من به پنی حس خوبی نداشته باشم. پنی به من اعتراف کرده که کاریسا رو به قتل رسونده، ولی من خیلی ترسیده بودم. نمیدونستم باید چی کار کنم. همش به خودم فکر میکردم کسی که دختر خودش رو به گفته خودش کشته با من میتونه چی کار کنه. پلیس توی این مرحله ورنن رو آروم میکنه، بهش میگه نگران نباش، تو تحت حفاظت ما هستی، ما نمیذاریم برات اتفاق بدی بیفته و قرار میشه که جزئیات و اطلاعات بیشتری رو در اختیار پلیس قرار بده. ورنن همه چیز رو تعریف میکنه. میگه که با پنی بحثمون شده بود و توی اون بحث پنی یهو به من گفت که من کاریسا رو به قتل رسوندم. من کسی بودم که کاریسا رو کشتم. تا قبل از اینکه این حرف رو ازش بشنوم یه حسی داشتم که این آدم رفتارش درست نیست، ولی حالا پنی داشت تو چشمای من نگاه میکرد و این حرف رو میزد. حالا پنی شده بود مظنون اصلی پرونده. مادری که توی مصاحبه ها نشسته بود گریه میکرد، التماس میکرد که اگر دختر منو دیدید به من یا به نیروی پلیس اطلاع بدید. کاریسای عزیزم، اطرافیان اینجان برای تو، ما دلمون برات تنگ شده، ما دوستت داریم. و اینا همه در حالیه که دختر خودش رو به قتل رسونده بود. میبرنش تا ازش بازجویی کنن و توی بازجویی ها پنی اصلا همکاری نمیکرد. خیلی به پلیس توهین کرد، داد و بیداد میکرد. میگفت که شماها فکر کردید من احمقم، دوست پسر من داره دروغ میگه، داره بر علیه من شهادت میده، شهادت دروغ. فکر میکنید من انقدر احمقم که نمیدونم دی ان ای چیه، نمیدونم که اگه دختر خودمو بکشم دی ان ای به جا میذارم. ولی خب این حرف پنی خیلی احمقانه است دیگه. چه ربطی داره؟ یعنی صرفاً چون توی صحنه جرم دی ان ای پیدا نشده یعنی اینکه تو قاتل نیستی؟ یعنی اینکه تو اون قتل رو انجام ندادی؟ ما میلیاردها میلیارد صحنه جرم داریم که داخلشون قاتل هیچ دی ان ای از خودش باقی نذاشته. خیلی راحت یه ذره حرفه‌ای‌تر عمل کنه قاتل میتونه دی ان ای باقی نذاره. به هر حال اصلا همکاری نمی‌کرد همونطوری که گفتم و میبرنش زندان. فعلا زندان باشه تا تکلیف این پرونده مشخص شه، چون فقط 2 تا راه وجود داشت برای اینکه معلوم شه واقعا پنی قاتل هست یا نه. یا اینکه پلیس بتونه مدارک بیشتری جمع کنه بر علیه پنی و یا اینکه خود پنی اعتراف کنه. جمع کردن مدارک هم خیلی برای پلیس سخت بود. اصلی ترین دلیلش بارش سنگین برفی بود که توی اون منطقه اومده بود و چیزایی مثل برف، بارون خیلی وقتها آثار جرم رو از بین میبره، صحنه جرم رو کامل خراب میکنه. چهار ماه از دستگیری پنی گذشته و بالاخره بعد از 4 ماه تصمیم میگیره با پلیس صحبت کنه. نیروهای پلیس رو صدا میکنه، میگه من میخوام اعتراف کنم. میرن توی اتاق بازجویی. پنی شروع میکنه صحبت کردن و تعریف میکنه که چجوری کاریسا رو به قتل رسونده. ازش میخوان که به ما بگو دقیقاً تو چه موقعیتی بدنش رو قرار داده بودی؟ چه کارهایی باهاش کردی؟ ببینید من در طول پرونده برای شما گفتم که لباسهای کاریسا چجوری زده شده بود بالا، لباس شلوارش، مثلا لباسش رو زده بودم بالا، شلوارش رو داده بودم پایین و کلا جزئیات صحنه قتل رو در اختیار شما قرار دادم. اما این جزئیات همونطوری که قبلتر اشاره کردم جزئیات و چیزهایی نبود که پلیس به هیچ عنوان توی رسانه ها پخش کرده باشه. فقط خود پلیس از این جزئیات خبر داشت و شخص قاتل که الان هم پنی داشت تمام این جزئیات و مو به مو در اختیار پلیس قرار میداد. مردم وقتی که این خبر رو میشنون نفرتشون رو کاملا به پنی نشون میدن. وقتی که با ماشین میخواستن از یک جا به جای دیگه ای منتقلش کنن، مثلا از پلیس استیشن ببرنش برای دادگاه، جمعیت خیلی زیادی از آدم ها وایساده بودن، فریاد میزدن که توی قاتلی، بهش فحش میدادن، بو میکردن، هو میکردن. واقعا هم برای همه غیر قابل تصور بود. فکر میکردن هر کسی ممکنه قاتل باشه الا مادرش، مادری که اینقدر توی رسانه ها اومده بود گریه کرده بود، اشک تمساح در واقع داشت میریخت، در حالی که خودش این قتل رو انجام داده. اما حالا اصلی ترین موضوعی که این وسط مطرحه انگیزه پنی چی بود؟ چرا پنی باید کاریسا رو به قتل برسونه؟
نیروی پلیس هم این رو از پنی میپرسه. پنی توی صحبتاش با پلیس میگه دلیل این که من کاریسا رو کشتم این بودش که نمیخواستم دوست پسرم ورنن رو از دست بدم. من واقعا عاشق ورننم. من حاضرم جونم رو هم برای دوست پسرم بدم. در واقع فکر کردن به این که ورنن رو از دست بدم برام خیلی سخت‌تر و عذاب آورتر از اینه که به این فکر میکردم دخترم رو دیگه تو زندگیم نداشته باشم. مشخص میشه حتی بارها و بارها پنی تلاش کرده بود که کاریسا رو بفرسته تا کلا با پدرش زندگی کنه، اما خب موفق نشده بود. حتی مشخص میشه زمانی که پنی با همسر سابقش تماس گرفته بود و بهش گفته بود که کاریسا گم شده، کاریسا دیگه توی ماشین نیست، من رفته بودم خرید کنم اومدم دیدم دیگه تو ماشین نیستش، در واقع کاریسا هنوز تو ماشین پنی نشسته بود و کاملا زنده بود. پنی به یه بهانه‌ای کاریسا رو از ماشین پیاده میکنه، یه مقدار با هم پیاده میرن و نزدیک همون محلی که جسد کاریسا کشف شده بود به کاریسا حمله میکنه، خفش میکنه و بعد جسد رو میبره مقداری اون طرفتر رها میکنه و برمیگرده باز به پارکینگ همون فروشگاه. حالا الان قطعا براتون این موضوع بیشتر باز شده که چرا کاریسا لباسهای خیلی کمی تنش بود یا اصلا لوازم شخصیش رو برنداشته بود. یه حالتی بود که انگار پنی بهش گفته بود بودو باید از خونه بیرون بزنیم تا فقط بکشتش بیرون و یه جا این دختر رو به قتل برسونه. قطعا پنی این موضوع رو هم متوجه شده بود که اون فروشگاه اطرافش بیرونش دوربین‌های مداربسته نداره و باید بره داخل فروشگاه دوربین مداربسته داره، بره داخل خودش رو نشون بده که نیروی پلیس وقتی داره تحقیق میکنه بگه ببینید من توی این تایم وارد فروشگاه شدم، من که اینجا بودم. ولی بیرون دوربینی نبود و کسی نمیتونست ببینه که این خود پنی بوده که کاریسا رو از ماشین پیاده کرده و برده توی یک منطقه دیگه، حالا با هر بهانه‌ای کشونده بودش. این بچه هم مادرشه دیگه، به مادرش اطمینان میکرده، دنبالش میرفته. البته بعد از این اتفاق یک قانونی توی اون شهر میاد، یک بیانیه میدن به تمام اماکن عمومی که باید همتون دوربین مداربسته دور تا دور جاها مغازه ها و فروشگاه ها بذارید. اما خب چه فایده دیگه، کاریسا زنده نمیشه با این قوانین. بریم سراغ ادامه صحبت‌های پنی در رابطه با به قتل رسوندن دخترش. پنی میگه کاریسا تهدید بزرگی بود برای من، برای رابطم با ورنن و من واقعا ترسیده بودم که اگر کاریسا به این رفتارش ادامه بده، اگر مدام بگه که من از ورنن خوشم نمیاد، ورنن نباید با ما زندگی کنه و چنین حرفایی رو هی بزنه، ورنن ما رو ترک میکنه و میره. همینطور میگه کاریسا مدام پیش اطرافیان و دوستاش حرفای بد راجع به رابطه من و برنن میزد و من اصلا هم از این موضوع خوشم نمیومد. سوال من اینه کدوم شخص نوجوانی پیش بقیه دوستای نوجوان دیگهش راجع به آدم‌ها و اطرافیان و خانواده‌اش بد نمیگه که حالا این رفتار کاریسا عجیب بوده؟ مثلا که بخشی از صحبت نوجوان‌ها همینه که بشینن غیبت خانواده هاشونو بکنن، بگن مامان منم میبینی اینجوریه، نم داداشم هم میبینه اونطوری، بابامو میبینه اونطوری. خیلی چیز طبیعیه و نباید تو از این موضوع انقدر عصبانی بشی. حتی خیلی وقتها ممکنه چیزایی که میگن چاقام باشه، دروغ باشه، اقتضای سنشونه، اسمشون اینه، نوجوان هستن. ممکنه حتی بهترین والدین رو داشته باشن اما باز برن بگن مادر من افتضاح، پدر من افتضاحه. بعدن چند سالم که از این موضوع بگذره پشیمون شن و بگن ما چه دوران جاهلی رو به سر می‌بردیم، چه دوران دارکی رو ما داشتیم، چقدر رفتارمون بد بود. ولی اون دوره تو زمان نوجوانیشون اقتضای سنشونه. این باید دلیلی باشه که تو جون دختر خودت رو بگیری. anyway پنی در ادامه میگه در واقع چند روز قبل از روز اصلی که کاریسا رو به قتل برسونم برنامه اینو داشتم که کارشو تموم کنم. چند روز قبل با کاریسا بحث خیلی شدیدی داشتیم سر اینکه خیلی شلخته بود و لوازمش رو همه جا پخش میکرد و ورنن تمام مدت مجبور بود که لوازم کاریسا رو از زیر دست و پا جمع کنه. من با ورنن بحثم شد، ورنن به من گفتش که کاریسا خیلی شلخته است، باید بهش یاد بدی که چطوری لوازمش رو مرتب کنه و این در حالیه که ما داریم توی آپارتمان 2 خوابه با هم زندگی میکنیم دیگه. معمولا آپارتمان های 2 خوابه
خب فضاش خیلی کوچیکه. پنی با کاریسا سر این موضوع دعواش میشه. میره بهش میگه تو خیلی شلخته، نباید انقدر لوازم تو توی این خونه بریزی ول کنی. بعد از این دعواها با خودش فکر میکنه که من که نمیتونم رفتار کاریسا رو تغییر بدم. کاریسا که شلخته است. اگرم به این شلختگی ادامه بده، امکان این که ورنن سر این مسائل من رو ترک کنه و بره هست. خب من باید بین ورنن و دخترم یکی رو انتخاب کنم. انتخاب من دوست پسرم ورننه. ترجیح میدم ورنن توی زندگیم باشه به جای اینکه کاریسا باعث بشه دوست پسرم منو ترک کنه. و این میشه که به این فکر افتادم که بالاخره یه روزی کاریسا رو بکشم. اما شرایط اون روز جوری نبودش که بتونم کاریسا رو به قتل برسونم. چند روز بعد دوباره سر همین موضوع، سر یه سری چیزای بسیار جزئی که شاید همه ما تو زندگیمون با این مسائل درگیر باشیم، با کاریسا دعواشون میشه و میبینه که نه دیگه این بار واقعا نمیتونه رفتار کاریسا رو تحمل کنه. ورنن هم خیلی از شرایط ناراحت بود و همین میشه که تصمیم میگیره این بار دیگه واقعا باید جون دخترم رو بگیرم. نقشه میکشه که با یه بهانه‌ای از خونه بزنن بیرون و بقیه ماجرا که ما میدونیم. در رابطه با جزئیات بیشتر این که دقیقاً چجوری کاریسا رو خفه کرده، پنی از قبل یه طناب آماده کرده بود و وقتی که توی اون محوطه میرن، کاریسا رو هل میده زمین، میفته روی شکمش، با زانوهاش دستهای کاریسا رو نگه میداره که کاریسا نتونه از خودش دفاع کنه و اون طنابی رو که با خودش آورده بود از پشت لباسش در میاره، میندازه دور گردن کاریسا و شروع میکنه به کشیدن. اون طناب رو هم بعدن یه جا توی خیابون همینجوری پرت میکنه و هرگز هم پیدا نمیشه. آخرین کلماتی که کاریسا به مادرش داشت میگفت قبل از اینکه از دنیا بره این بود که مامان نکن. و خیلی برای من دردناکه. پرونده هایی که کودکان به والدینشون اعتماد دارند و اون والد از این اعتماد سوء استفاده میکنه و اونها رو به قتل میرسونه، جزو پرونده هاییه که به هیچ عنوان برای من قابل هضم نیست. واقعا عمیقا روی من تاثیر میذاره. به هر حال بعد از اینکه کاریسا رو به قتل میرسونه، لباساشو میزنه بالا تا اینجوری صحنه سازی کنه که خب یه نفر به کاریسا تجاوز کرده، بعدم کشتتش و جسدش رو هم همونجوری یه جا رها کرد. یادتونه یه ذره عقب‌تر پنی یه جا عصبانی شده بود اوایل بازجوییاش و به نیروی پلیس با فریاد میگفت شماها فکر کردید من احمقم، فکر کردید من نمیدونم اگه یکی رو بکشم چطوری باید آثار دی ان ای نمیدونم پس باقی نمونده. این حرفاشو یادتونه؟ من میخوام یه کامنتی بذارم. به نظرم پلیسا باید اینجا بهش میگفتن آره تو واقعا احمقی، به خاطر اینکه تو نمیدونی اگر لباس یک نفر رو الکی بدی بالا، مثلا حالا چون فقط تاپشو دادی، پیرنشو دادی بالا، شلوارشو دادی پایین، دلیل بر تجاوز واقعی نمیشه. تو انقدر احمقی که نمیدونی پلیس بر اساس ظاهر که نمیگه یه پرونده تجاوز بهش اتفاق افتاده یا نه، پلیس میره آزمایش میکنه، اندام جنسی شخص مقتول رو آزمایش میکنه، بر اساس آزمایش میفهمه که تجاوز روی این جسد صورت گرفته یا نه. و بله تو انقدر خنگی که فکر کردی اگه لباسو بدی بالا پلیس رو گول زدی. حتی توی خیلی از پرونده ها پلیس میفهمه که این تجاوز با اندام جنسی صورت گرفته به شخص مقتول یا با اشیا، اگر با اشیا بوده با سکس تویز بوده یا با اشیای غیر جنسی بوده، مثلا سکس تویز نبوده یه شیء یه چیز دیگه بوده. همه اینا رو پلیس میتونه بفهمه. چی فکر کردی راجع به نیروی پلیس؟ پنی خیلی از قتلی که انجام داده بود خیالش راحت بود. فکر میکرد هرگز جسد کاریسا پیدا نمیشه به خاطر بارش سنگین برف و پروندهش به عنوان یک دختر مفقودی تا ابد باز میمونه، یا حداقل تا چندین و چند سال، تا موقعی که جسد تجزیه شه. پنی باز دوباره به این موضوع فکر نکرده بود که جسد زیر برف کاملا سالم میمونه و همین سالم بودنش هم باعث شده بود که نیروی پلیس خیلی بیشتر و راحت‌تر بتونه تحقیقات کاملی رو انجام بده. درسته که در انتها به خاطر داد و بیدادها و سوتی که خودش داده بود پلیس میفهمه پنی قاتل بوده، اما اگر حتی پنی این کار رو هم نمیکرد پلیس دیر یا زود میفهمید که چه کسی قاتله.
میدونید این بخش توی پرونده خیلی برای من جالبه. زمانی که دقیقاً قاتل فکر میکنه چه نقشه بی‌نظیری من کشیدم، مثل خیلی از پرفکت کرایم ها یا پرفکت مردر هایی که توی پرونده های قبلی با هم بررسی کردیم، قاتل یا قاتلینی که فکر میکنن دیگه ما الان نخبه ایم، الان دیگه رو مغز ما هیچکی نیست، بالاتر از ما، بالاتر از هوش ما وجود نداره، ما چه قتل تمیزی انجام دادیم، میلیاردها سال دیگه هم کشف نمیشه. همون موقع پلیس میاد سراغشون و دستگیرشون میکنه و یک عالمه هم مدارک و شواهد بر علیهشون داره. قیافه قاتلات تو این بخش از پرونده ها واقعا برای من دیدنیه. روزای اولی که پنی رو دستگیر کرده بودن و به خاطر دادگاه‌های مختلف از این ور به اون ور هی می‌بردنش، من داشتم فیلماشو نگاه می‌کردم، همش داشت گریه می‌کرد. اما وقتی دادگاه‌های رسمیش آغاز میشه، خیلی بی‌احساس، خیلی یخ نشسته بود توی جایگاه. حتی موقعی که آخرین استیتمنت رو باید تحویل پلیس میداد، آخرین صحبت‌هاش رو، آخرین دفاعیش رو میگفت، در واقع بلند میشه، یه ذره سکوت میکنه، میگه من خیلی متاسفم و بعد دوباره میشینه. نهایت بی‌احساسی رو من توی رفتارش میدیدم. یا حالا نمیدونم، شاید این برداشت شخصی منه از رفتارش. وضعیت روحی پاول پدر کاریسا هم خیلی بد بود. خب بچهش توسط همسر سابقش به قتل رسیده بود. از یه طرف غم و غصه به قتل رسیدن دخترش رو داشت. پاول کاریسا رو خیلی دوست داشت. از یه طرف دیگه هم نمیتونست باور کنه که زنی که سالها باهاش زندگی کرده بود چنین قتلی رو انجام داده. توی یکی از مصاحبه‌هاش با خبرنگارا میگه پنی صدها آپشن داشت برای اینکه کاریسا رو از زندگیش بیرون کنه و اون بدترین راه رو انتخاب کرد. میتونست بیاد به من بگه که چقدر فشار روشه و من دیگه نمیتونم کاریسا رو نگه دارم. میتونست قانونی بره بگه حضانت کاریسا با پدرش یعنی من باشه. هزار تا راه داشت، هزار تا راه، اما بدترینش رو انتخاب کرد و تصمیم گرفت کاریسا رو به قتل برسونه. شاید میشه گفت بدترین و راحت ترین. میگه وقتی که کاریسا یه مدت اومده بود پیش من و داشت باهام زندگی میکرد، اصلا نمیتونستم تصور کنم که وضعیت بدی با پنی توی خونه داره. اصلا نمیتونستم پیش بینی کنم که ممکنه با برگشتنش پیش پنی جونش رو از دست بده، وگرنه هرگز نمیذاشتم دوباره پاشو بذاره خونه پنی. و یادتون نرفته دیگه، کاریسا خودش داشت به پدرش پاول اصرار میکرد که من دلم برای مامان تنگ شده و دیگه دلم میخواد برم با مامان زندگی کنم. سعی میکنیم روی مشکلاتی که بینمون هست بیشتر کار کنیم. خیلی ناراحت کننده است. دختری که مادرش رو دوست داره، دلش برای مادرش تنگ شده و مادری که فقط به خاطر اینکه شاید 1% دوست پسرم من رو به خاطر دخترم ترک نکنه، دخترش رو میکشه. این شاید هم که میگم چرا، چون ورنن هرگز نگفته بود من میخوام از این رابطه برم بیرون، من دارم تو رو ترک میکنم. ورنن از این آدما نبود. صحبت از ورنن شد. پلیس هیچ مدرکی بر علیه ورنن نمیتونه پیدا کنه که ورنن هم توی این قتل دست داشته، دخیل بوده. در واقع بر اساس تمام تحقیقاتشون متوجه میشن که ورنن تمام واقعیت رو بهشون گفته. خود پنی هم همینو میگه که من بعد از اینکه قتل رو انجام دادم چند روز بعدش رفتم و به ورنن اعتراف کردم. ورنن روحش هم خبر نداشت که من دختر خودم رو به قتل رسوندم. اما خود ورنن توی یه مصاحبه دیگه‌ای میگه من واقعا احساس گناه میکنم برای اتفاقی که افتاده. اینکه پنی گفت من دخترم رو کشتم که با تو باشم، این به من یه حس عذاب وجدان میده، حس گناه داده. من اگر میدونستم حضور من توی یک رابطه میخواد منجر به مرگ یک کودک بشه، هرگز ارتباطم رو با پنی شروع نمی کردم. واقعیت من هیچ وقت فکر نمی کردم پنی قابلیت این رو داشته باشه که جون دختر خودش رو بگیره. میگه حتی مشکلات بین من و کاریسا اونقدر شدید نبود. من هیچ وقت به پنی نگفته بودم که دوست ندارم کاریسا با ما زندگی کنه. کاریسا حالا شاید چند بار این حرفو زده بود ولی من مشکلی نداشتم. من فقط چند بار به پنی گفته بودم که کاریسا خیلی داره الکی با ما بحث میکنه و نباید ارتباط من با کاریسا اینجوری باشه. نباید من و کاریسا انقدر با هم جر و بحث داشته باشیم. بالاخره باید یه راهی پیدا کنیم که هر ستامون توی این خونه بتونیم ارتباط برقرار کنیم و با هم زندگی کنیم. چون محل زندگی هر ستای ما توی این خونه است. منظور من هرگز این نبود که دخترت رو بزن بکش.
دادگاه‌های پنی تموم میشه و بهش حکم قتل درجه 2 میدن. اما توی چنین شرایطی، توی چنین کیسی در واقع قتل درجه 2 شامل حبس ابد هم میتونه باشه، حداقل توی این ایالت در کانادا. و این به این معناست که پنی حبس ابد میگیره. درست قتل درجه 2 بهش دادن، اما با حبس ابد روبروه. پنی بعد از گذروندن 20 سال توی زندان تازه اجازه داره اولین درخواست آزادی مشروط رو بزنه. دلیل اینم که بهش اجازه دادن بعد از 20 سال میتونه اولین درخواست آزادی مشروط رو بکنه اینه که هیچ سابقه قضایی و یا جنایی نداشته، هیچ وقت هیچ خشونتی حتی توی اماکن عمومی یا با افراد توی زندگیش نشون نداده بود، خشونت خانگی نداشته، یه زن خیلی نرمال بود با یه زندگی خیلی نرمال. و گفتن که خب این آدم شاید بعد از گذروندن چندین و چند سال یک تایمی توی زندان اصلاح بشه و بتونه دوباره وارد جامعه شه. در طول زمانی که پنی زندان بود، به خاطر اینکه خیلی رفتار خوبی از خودش نشون داد و رفتار بدی نداشت، با زندانی‌ها درگیر نمی‌شد، درگیر یه سری خلاف‌های ریز و درشت توی زندان نشده بود، این اجازه رو بهش میدن که از سال 2018 زندان آزاد داشته باشه. اما این مورد رو ما توی چند تا از کیس‌های قبلی هم با هم بررسی کردیم. توی بعضی از کشورها، بعضی از ایالت‌ها به بعضی از زندانی‌ها اجازه زندان آزاد میدن. به این معناست که زندانی‌ها میتونن یک تایمی رو از زندان خارج شن، توی یه سری از لوکیشن‌های خاص برن و سر یک ساعت یا تاریخ خاص و مشخص شده‌ای برگردن. تا زمانی که خوشقول بمونن و خطر و آسیبی به جامعه وارد نکنن، این زندان آزاد رو میتونن داشته باشن. کانادا هم جزو کشورهاییه که توی خیلی از ایالت‌هاش این قانون وجود داره. من صرفاً دارم فقط براتون تعریف میکنم، اینکه من با این قوانین موافق هستم یا مخالف ربطی به این پرونده نداره، چون بعضی وقتا بعضیا کامنت میذارن یه حالتی که انگار من این قوانین رو گذاشتم، مثلا میگن که یعنی چی، این چه وضعشه، چرا اینجوری میگی؟ خب من که قانونگذار نیستم دوستان، من فقط دارم برای شما قوانین رو میگم. اما سال 2020 و 21 زمانی که کووید میاد، مجدد پنی مجبور میشه به خاطر موضوع پندمیک و تمام این حرفها توی زندان بمونه. بعد از اینکه کووید از بین میره، یه مقدار آب و از آسیاب میفته، دوباره بهش اجازه زندان آزاد رو میدن. اجازه داشت توی یه سری از اماکن خاص بره مثل کلیسا و باز دوباره برگرده به زندان. آخرین خبری هم که من از پنی دارم اینه که هنوز 4 سال دیگه داره تا بتونه اولین درخواست آزادی مشروطش رو بزنه. حالا این که با این آزادی مشروطش موافقت بشه یا نه رو نمیدونم، اما فکر نمی کنم به این زودی ها اجازه بدن از زندان بیاد بیرون. چرا؟ چون مردم شهر از پنی متنفر شده بودن. یکی از خصوصیاتی که شهرهای کوچیک داره، یه بعدیش اینه که توش گاسیپ خیلی ممکنه به وجود بیاد. شما یه جورایی حریم شخصی نداری، هر کاری کنی همه میفهمن. اما یه چیز خوبی هم داره در رابطه با پرونده های جنایی، اونم اینه که چون جمعیت کمه، مردم اسامی رو یادشون میمونه، مردم اتفاقها رو یادشون میمونه. با وجود این که 16 سال از این قتل گذشته، اما مردم یادشونه که پنی دختر خودش رو به قتل رسونده. تموم شد و رفت. حالا این آدم میخواد از زندان بیاد بیرون، خب خیلی خطرناکه. ممکنه خیلی ها عصبانی شن، بخوان پنی رو به قتل برسونن و در پی این پرونده یک پرونده جنایی، کرایم دیگه باز شه. کار پلیس، کار قاضیه که توی چنین شرایطی امنیت شهر رو سر جاش نگه داره و پیش بینی کنه اینجور مسائل رو. برای همین من میگم فکر نمی کنم حالاها با درخواست آزادی مشروطش موافقت کنن. قاضی اگر یک مقدار هم بخواد منطقی نگاه کنه به قضیه، میگه خب پنی بیاد بیرون، ممکنه تو همون چند هفته اول یکی بزنه بکشتش و هی اینجوری کرایم ریت این شهر میره بالا، پس همون زندان بمونه بهتره. ولی من باز مثل همیشه اگر در این پرونده آپدیتی پیدا کنم قطعا میام به شما هم میگم. به هر حال این بود هر آنچه که من در رابطه با این پرونده پیدا کردم و در اختیار شما قرار دادم به زبان فارسی. مثل روال همیشگی پرونده میخوام کیس رو با صحبت در حد چند ثانیه راجع به شخص مقتولمون به اتمام برسونم. کاریسا دختری 12 ساله بود، عاشق حیوونا، آرزوهای خیلی بزرگی داشت. دوست داشت وقتی بزرگ میشه به عنوان دامپزشک مشغول به کار شه.
دوستای زیادی داشت. دوستاش خیلی دوستش داشتن. پدری داشت که خیلی بهش علاقه داشت. کاریسا عاشق کتاب خوندن بود، عاشق وقت سپری کردن با دوستاش بود، عاشق بازی‌های کامپیوتری و همینطور عروسک‌های باربی و البته عروسک‌های خرسیش رو میپرستید. کاریسا خبر نداشت توی زندگیش یه اتفاقی میفته که دور تا دور اطراف خونه و شهر پر میشه از عروسک‌های باربی و خرس‌های عروسکی، اما به خاطر اینکه خودش دیگه توی این دنیا حضور نداره. کاریسا خیلی بیرحمانه به قتل رسید توسط یکی از امن‌ترین اشخاص توی زندگیش، یعنی مادرش. اما با گذر این همه سال همچنان یادش توی کل اون شهر زنده است. مردم ازش یاد میکنن و فکر میکنم هرگز هم اسم کاریسا رو فراموش نکنن. یادش زنده و گرامی. ممنون که با من همراه بودید. اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید میتونید از زیر همین ویدیو دکمه سابسکرایب رو بزنید. اگر فراموش کردید پرونده رو لایک کنید. لایک شما خیلی من رو خوشحال میکنه و یادتون باشه که حتما در رابطه با این پرونده واسه من کامنت بذارید. مرسی با من همراه بودید. مراقب خودتون باشید. با امید دیدنتون در پرونده های بعدی. بدرود.